امشب در 24 ترامپ میگه آمریکا شاید برای پاکسازی هسته‌ای در ایران وارد عمل بشه. رئیس جمهوری آمریکا در بازگشت از چین گفته با تعلیق 20 ساله برنامه هسته‌ای تهران در صورت تعهدی واقعی موافقه. پروژه جدید امارات برای 2 برابر کردن فروش نفت، ابوظبی میگه طرح تازه امکان بی‌نیازی به تنگه هرمز رو بیشتر میکنه. و روایتی از امید، رنج و همصدایی نسل‌های معترض، شاهراه، ترانه جدید مشترک ابی و شاهین نجفی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا گفته واشنگتن در صورت لزوم شاید برای گرفتن ذخایر اورانیوم غنی شده در ایران وارد عمل بشه. دونالد ترامپ در مسیر بازگشت از چین گفت واشنگتن یا این مواد رو تحویل میگیره یا در زمان مناسب مستقیما وارد ایران میشه. ترامپ همینطور با اشاره به مذاکرات هسته‌ای گفت در صورت تعهد واقعی تهران شاید با تعلیق 20 ساله برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی موافقت کنه. به گفته او اگر ایران همچنان هر نوع برنامه مرتبط با سلاح هسته‌ای داشته باشه توافقی در کار نخواهد بود. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، درسته که آقای ترامپ حرف از این میزنه که اگر لازم باشه وارد عمل میشه در داخل خاک ایران برای خارج کردن اورانیوم غنی شده، ولی اگر اشتباه نکنم و اگر میکنم منو اصلاح بکن، فکر میکنم اولین بار هستش که این زمان 20 ساله رو داره به شکل میپذیره. دقیقا همینطوره. مهمترین نکته صحبت‌هایی هم که در هواپیما چند دقیقه، حالا شاید 1 ساعت بعد از بلند شدن از پکن انجام داده، همین بحث 20 سال هست که سوالی بود که دیوید سنگر خبرنگار نیویورک تایمز ازش پرسید و صورتبندی سوال بسیار هوشمندانه بود، برای اینکه از اون نپرسید آیا شما با 20 سال موافقید یا نه، از اون پرسید که چرا 20 سال کافی نیست و چرا فکر می‌کنید که بیشتر باید باشه این زمان. آقای ترامپ گفت که با 20 سال میتونه موافقت بکنه اگر که یک 20 سال واقعی باشه و یک 20 سالی باشه که بتونه اجرایی بکنه اون چیزی که مد نظر داره آقای ترامپ در رابطه با برنامه هسته. این اولین بار هست که چنین مسئله مطرح میشه. ما پیشتر در گزارش‌ها به نقل از منابع آگاه این عدد رو شنیده بودیم، مثلا از سمت جمهوری اسلامی 5 ساله، بعد عدد 12 سال، 15 سال و اینکه طرف آمریکایی 20 سال مد نظرش هست. آقای ترامپ مایله که جمهوری اسلامی به کل هر گونه فعالیت هسته‌ای رو برای 20 سال بگذاره کنار. اگر بتونه به این برسه با سقف داشتن محدودیت موافقه. سقف داشتن محدودیت یک چیز شبیه بند غروب در برجام بود که آقای ترامپ با اون به شما موافق نبود و به نظر میرسه برای این موقت بودن شرایطی داره که جمهوری اسلامی اونها رو تا اینجا نپذیرفت. آقای ترامپ میگه که اون 14 ماده‌ای که برای جمهوری اسلامی فرستاده بودن و اونها جواب دادند این رو رد کرده و اصلا همون جمله اول رو خونده، بقیه رو نخونده، به این خاطر که در همون جمله اول روی بحث هسته‌ای و روی اون خواسته هایی که وجود داره جمهوری اسلامی با اونها موافقت نکرده. بریم بخشی از صحبت آقای ترامپ رو بشنویم. در مورد ایران موضوع بسیار جالبه. او بسیار محکم بر این باوره که ایران نباید تسلیحات هسته‌ای داشته باشه. همین رو خیلی قاطعانه گفت. ایران نمیتونه تسلیحات هسته‌ای داشته باشه و از سوی دیگه هم میخواد که تنگه هرمز رو باز کنن. اما همانطور که خودش گفت اونها بستن و بعدش هم شما بستید. با یه لبخند. این درسته. ما تنگه رو کنترل میکنیم و در حدود 2.5 هفته گذشته عملاً هیچ معامله‌ای انجام ندادن که برابر با تقریباً 500 میلیون دلار در روزه. بنابراین از همه جهت‌ها عملکرد خوبی داریم. من برای امتیاز از کسی درخواست نمی‌کنم، چون اگه از کسی امتیاز بخوای باید خودت هم امتیاز بدی و ما به چنین چیزی نیاز نداریم. در عمل نیروهای نظامی اونا رو از بین بردیم. شاید کمی کار تمیزکاری لازم باشه، چون حدود 1 ماه آتش بس اعلام کردیم. اما محاصره بسیار موثر ایجاد کردیم و همین هم هدفمون بود و برای همینم آتش بس رو اعلام کردیم. این آتش بس رو در پاسخ به درخواست بقیه کشورها انجام دادیم. من شخصا چندان
همچنان قانع نبودم، اما به خاطر پاکستان این کار رو انجام دادیم. به نظرم که فشار میاره، چون من از هیچ کسی امتیاز درخواست نمی‌کنم. من معتقدم که اینطوری میشه. فکر می‌کنم به طور خودخواسته هم دوست داره که تنگه باز باشه، چون حدود 40% از انرژی و نفت خودشون از همین تنگه تامین میشه. اما ما نه، ما اصلا از اون استفاده نمی‌کنیم. ما نیازی بهش نداریم. فرداد، این بخش از صحبت‌های آقای ترامپ بخش بسیار مهمی هست. بحث راجع به آتش بس بر این که ترجیح او نبوده که آتش بس اعلام بشه و این رو به خواست دولت پاکستان و باقی دولت‌ها انجام داده. این که یک کلیناپ، یه تمیزکاری همچنان اونجا باقی مانده. فراموش نکنیم آقای ترامپ هر وقت که به اون اورانیوم مدفون ارجاع میده اسمش رو میذاره گرد و خاک هسته، یعنی داست بهش میگه و به این خاطره که میگه ما خب این رو زدیم نابود کردیم، چیزی باقی نمونده جز گرد و خاک. در جای دیگری باز در جواب نویسنده و روزنامه‌نگار نیویورک تایمز میگه که 75% از توانایی‌های نظامی جمهوری اسلامی رو نابود کردیم و خواهیم رفت و بقیه رو هم از بین خواهیم برد. باز این هم به نظر میرسه که اولین بار هست از زمان صدور آتش بس تا الان که اینطور به وضوح داره راجع به ادامه عملیات و چگونگی عملیات صحبت میکنه. ما از سمت کانال 11 اسرائیل شنیدیم که اسرائیلی‌ها یک پیام روشن به واشنگتن دادن و اون اینه که خواستار ادامه کارزار نظامی اسرائیل علیه جمهوری اسلامی هستند. همه اینها داره اتفاق میفته. آقای ترامپ الان در راه در آلاسکا سوختگیری رو هم انجام داده، تا چند ساعت دیگه اینجا مینشینه. با برت بیر از تلویزیون فاکس هم صحبت کرده، اونجا هم راجع به دست پایین گرفتن جمهوری اسلامی قبل از حمله صحبت کرده. گفته من نه ارزیابیم چیزی رو درش دست کم گرفتم نه دست بالا گرفتم، ارزیابی ما درست بوده. من به عمد به زیر ساخت‌های انرژی حمله نکردم، به زیر ساخت‌های نفت. یک دونه پل رو، این رو در ایرفورس وان میگه یک دونه پل رو زدم، اونم به خاطر این بود که رفتار بدی رو جمهوری اسلامی نشون داد. آقای ترامپ دوباره داره تاکید میکنه که اگر ما بخوایم بریم داخل و اقدامی انجام بدیم در ظرف 2 روز میتونیم تمامی زیر ساخت‌ها رو بزنیم. باز این تهدید رو آقای ترامپ داره انجام میده و در جای دیگری آقای بیر بهش میگه که مردم آمریکا میخوان بدونن که شما کی میخوای تمام بکنی این بحث با جمهوری اسلامی و این جنگ رو. و آقای ترامپ ارجاع میده به جنگ هایی که در 100 سال گذشته ایالات متحده داشته، به ویتنام، به عراق و افغانستان، و میگه من فقط 2.5 ماه که وارد این داستان شدم. پیشتر هم بارها این رو گفته بود که در انتهای این مسیر اتفاقات خوبی برای حوزه انرژی در ایالات متحده خواهد افتاد، برای قیمت بنزین اتفاقات خوبی خواهد افتاد. اون چیزی که بدیهیه اینه که آقای ترامپ عجله‌ای نداره برای هیچ گونه اقدامی. آقای ترامپ بعد از برگشتن امشب به کاخ سفید تصمیمات جدیدتری خواهد گرفت در حوزه تنگه هرمز، باز کردن تنگه هرمز. شاید یک اقدامات و ائتلاف‌های بین‌المللی ما در پیش داشته باشیم. در ایرفورس وان تماس تلفنی داشته هم با تاکایشی نخست وزیر ژاپن، هم با مرت صدر اعظم آلمان و راجع به تنگه هرمز اونها با هم صحبت کردن. در چین راجع باز کردن تنگه هرمز با آقای شی صحبت کرده. به نظر میرسه که یک تحولاتی هم در اون رابطه بخواد انجام بشه. جمهوری اسلامی همچنان مصره که کنترل تنگه هرمز در دستش هست و بعد ببینیم که از فردا بعد از انجام این سفر تاریخی که جزئیات روشنی هم بیرون نیامد از اینکه بین شی ترامپ راجع به جمهوری اسلامی چه گذشت، آقای ترامپ کدوم مسیر رو در پیش خواهد گرفت. فرداد. ممنونم. سمیرا قره همکارم از کاخ سفید با ما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل هم از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، بر اساس حرفایی که از آقای ترامپ شنیدیم، چه در داخل چین در گفتگوها با همتای چینیش شی جینگ پینگ، چه در هواپیمای ایرفورس وان در مورد ایران، به نظر شما برآیند آیا به ما نشون میده که در چند هفته آینده شاهد حضور تفنگداران آمریکایی در نتنز خواهیم بود یا دیپلمات‌های آمریکایی در اسلام آباد؟ ببینید، من فکر میکنم با توجه به رویکردی که جمهوری اسلامی پیش گرفته، ادامه جنگ ناگزیر و اجتناب ناپذیره. اینکه چه شیوهی از جنگ رو ما باهاش مواجه باشیم و آیا اینکه آقای ترامپ این ریسک رو میپذیره که قرار باشه نیروهای آمریکایی رو به داخل خاک ایران در اون عمق بفرسته یا نه، اون
خب به هر حال سوال بزرگیه، چون مسئله اینه که یه همچین عملیاتی جان نیروهای آمریکایی رو با خطر جدی مواجه میکنه و میدونیم جان سربازان آمریکایی و جان آمریکایی ها در مجموع ارزش زیادی داره و رئیس جمهور آمریکا در مقابلش خودش رو مسئول میدونه، برخلاف اون چیزی که در ایران ما باهاش مواجه هستیم. ولی فکر میکنم شاید تنها راه موثری که آقای ترامپ الان پیش روی خودش داره برای اینکه اولا بتونه پیروز واقعی میدان باشه و در این حال بتونه اون خواسته های حداکثری که از جمهوری اسلامی میخواد رو به دست بیاره، چیزی جز این نیست که بتونه اورانیوم ها رو از ایران خارج بکنه، حالا یا با مذاکره یا با جنگ، و احتمالاً حذف یه بخشی از رهبران جدید و کسانی که الان سر کار هستن و همون رویکرد جمهوری اسلامی قبل از جنگ رو دارن. من فکر می‌کنم این دو بخش ناگزیر اگر قرار باشه که به نتیجه برسه. اینجا مسئله زمان هم البته اهمیت داره برای آقای ترامپ بسیار. چه چیزی به نظرتون معادله رو میتونه تغییر بده؟ چون اینقدر آقای ترامپ در این مدت حرفای متناقض زده به شکل‌های مختلف، خیلی سخته که بین خطوط آدم بفهمه که واقعاً در نهایت یک رویارویی دیگر در انتظار ایران و آمریکاست یا دیپلماسی هنوز شانس داره. ببینید آقای ترامپ به نظر میاد که هدف کلی داره، اونم این هستش که آمریکا بتونه در خاورمیانه یه ثباتی ایجاد بکنه که قرار نباشه منابعش رو اینقدر صرف امنیت خاورمیانه بکنه، به اون ترتیب بتونه بره و خودش رو به عنوان یک ابرقدرت در برابر چین تقویت بکنه و بتونه اون رقابت رو پیروز اون رقابت در واقع آمریکا باشه. این به نظر میاد نه تنها هدف آقای ترامپ که بخش بزرگی از استابلیشمنت آمریکا هم این رو میخوان. حالا اینکه چطور شما میتونید در یک جنگ با جمهوری اسلامی پیروز باشین تو شرایطی که جمهوری اسلامی توی این دهه‌ها دلیل اینکه تونسته غلبه بکنه به سیاست‌های متفاوت رؤسای جمهور آمریکا این بوده که زمان رو علیهشون استفاده کرده. یعنی اونها معتقدن که هر ضربه‌ای رو میتونن بپذیرن و دوام بیارن به دلیل اینکه هستن در اون خاک و بنابراین تا زمانی که همون که گروه‌های مثل حماس، طالبان یه همچین سیاستی رو پیش گرفتن و رئیس جمهور آمریکا تغییر میکنه و دولت مرد بعدی که میاد سر کار ممکنه اولویت‌های دیگه داشته باشه، جدا از اینکه خود رئیس جمهور آمریکا هم فقط با یک اولویت درگیر نیست. به همین دلیل هست که جمهوری اسلامی توی این 47 سال تونسته دوام بیاره. حالا آقای ترامپ یک تصمیم مشخص گرفته که وارد درگیری رو در رو و جنگ مستقیم با جمهوری اسلامی بشه و سه خواسته خیلی مشخص رو مطرح کرده که مسئله حل و فصل مسئله هسته‌ای، موشکی و نیابتی ها. این به این معنیه که رژیم ایران، حکومت جمهوری اسلامی ماهیتش دیگه نمیتونه اون ماهیت 47 سال گذشته باشه. حتی اگر تغییر رژیم به اون شیوهی که رایج صورت نگیره، اون چیزی که میمونه نمیتونه اون سیاست‌ها رو داشته باشه. ولی شیوه جنگی که در پیش گرفت اون نتیجه رو نداده با آقای ترامپ، یعنی اون سه موضوع رو به دست نیاورده. مسئله تنگه هرمز هم الان بهش اضافه شده. برای رسیدن به اون نتیجه که به نظر میاد آقای ترامپ مصره که به اون نتیجه برسه، حالا قبلا هدفش این بود که سریع و ظرف چند هفته این کار رو بکنه، ولی شیوه جنگی که پیش گرفت اون موفقیت رو براش به همراه نداشت. الان به نظر میاد که با فشار اقتصادی، محاصره دریایی که داره انجام میده، به علاوه احتمال اینکه دوباره یک جنگی رو ما در پیش رو داشته باشیم، میخواد اون دستاورد رو به دست بیاره. ولی برداشت من باز اینه که به غیر از اگر که خروج اورانیوم ها رو نتونه تضمین بکنه، یعنی اورانیوم ها رو از ایران نتونن خارج بکنن، خیلی بعیده که جمهوری اسلامی وادار بشه که اون خواسته ها رو بده. یعنی اهرم فشار، بزرگترین اهرم فشار جمهوری اسلامی الان یه بخشش همین اورانیوم هایی که در داخل خاک ایران هست و اون زیرساخت هسته‌ای و دانش هسته‌ای که داره. به همین دلیل این 20 سالی که آقای ترامپ داره میگه که کلاً اصلا کاری در زمینه هسته‌ای انجام نشه و توقف واقعی باشه، تفاوتش با برجام در اینه و این اون چیزیه که پیروزی رو عملاً تحمیل میکنه به جمهوری اسلامی و آقای ترامپ رو میتونه به خواسته هاش برسونه و بقیه اون موضوعات رو هم بگیره. یعنی حل و فصل این مسئله کلید اصلی حل و فصل مشکلات بعدی هم هست که در واقع اون تغییر ماهیت جمهوری اسلامی. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن.
وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته تهران در روزهای اخیر پیام‌هایی از سوی آمریکا دریافت کرده که نشون دهنده تمایل واشنگتن به ادامه مذاکرات. عباس عراقچی که در دهلی 9 حضور داره گفته تهران همیشه وظیفه تاریخیش رو به عنوان حافظ امنیت در تنگه هرمز انجام خواهد داد. همزمان محمد علی جعفری فرمانده قرارگاه بقیت الله سپاه گفته آغاز دوباره جنگ به ضرر آمریکاست. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رجبی، آیا سیگنال هایی که داریم میبینیم نشان از اینه که دوباره دو طرف دارن به دیپلماسی نزدیک میشن؟ درود بیکران. خیلی مهمه که تو چین چه اتفاقی افتاده. شنیده ها چی میگه؟ میگه که ترامپ به چین گفته که اگر توی، یعنی شنیده هاستی، حالا خیلی هم نمیشه روش حساب کرد، ولی خیلی مهمه که چین چی شده. اگر چین قبول بکنه که به آمریکا توی محاصره کمک بکنه یا اینی که کمک جمهوری اسلامی نکنه، فکر میکنم که سایه جنگ مستقیم به معنای جنگ بزرگ میره کنار و حالا شاید یه خورده کاریه هایی، چون چین الان خیلی موضوع مهمیه دیگه. جمهوری اسلامی الان برای چین با جمهوری اسلامی قبل خیلی فرق میکنه. الان جمهوری اسلامی بعد چین بین کشورهای منطقه و جمهوری اسلامی یکی رو انتخاب بکنه. ببینید الان چین منافعی که در کشورهای منطقه داره بسیار بالاتر از چیزیه که در جمهوری اسلامی داره و از اون ورش در قبل از این جمهوری اسلامی موضوعش با آمریکا بود. الان کشورهای منطقه خب اون نگرانیشون، اون موضوعات اقتصادیشون، امنیتی که باید داشته باشن برای این با اون تأمین نمیشه. پس خیلی مهمه اگر چین همکاری بکنه با آمریکا، حداقل با جمهوری اسلامی همکاری نکنه، این محاصره بسیار کمرشکن خواهد بود. یعنی خیلی از اهدافی رو میتونه برای آمریکا به ارمغان بیاره که شاید جنگ نتونه بیاره. پس این رو ما خیلی باید وایسیم که ببینیم این چه اتفاقی میافته. یه مسئله دیگه هم هست. آتش بس یه کاری رو انجام داد. من فکر می‌کنم آمریکایی‌ها دنبال این بودن که از فضای جنگی یه مقدار بیاد بیرون جمهوری اسلامی، یه ذره سرد بشه، یعنی اون داغیش بره کنار، یه ذره سرد بشه، یه ذره به دور و بر خودش نگاه کنه و ببینه چه اتفاقی افتاده. این اتفاق الان توی تأثیرش توی مسائل اقتصادی هست. ببینید بالاخره خیلی از موادهای اولیه واردات صادراتش با کشورهای منطقه بوده. این و بعد به نظرم جمهوری اسلامی الان تو این مرحله با همون موضوع چین که بخوایم ببینیم کم کم باید بره به سمت واقع نگری. آمریکا هم همینه. آمریکا هم ببینید هیچ برآوردی از قضیه تنگ هرمز وجود نداشته تا قبل از این. واقعا هیچ کسی نمیدونسته که اگر تنگه هرمز در وقتی اتفاقی بیفتد تأثیر جهانیش چیه. یک بار برای همیشه باید این اتفاق میافتاد. الان جهان این رو فهمیده که اینجا خیلی مهمه، تکلیف این رو میخوان مشخص کنن، این بگ رو از دست جمهوری اسلامی بگیرن. موضوع اون هسته‌ای رو هم من فکر میکنم با اون فشارهای اقتصادی به شرط اینکه این دوتا موضوع بره جلو به این سمت میره که اگر مرحله بعدی مذاکراتی باشه، اگر جمهوری اسلامی نخواهد مذاکرات انجام بده، باز هم من فکر میکنم که آمریکا یک مدتی صبر کنه تا اینها بیشتر دردشون بیاد، بیشتر سرد بشن و ببینن چه میشه. اگر نه بخواد جمهوری اسلامی بره کارهایی رو بکنه که الان داره میکنه، بره کشتی‌ها رو دوباره بگیره، بخواد بزنه یا اون بشه، باز دوباره یه مسئله دیگه وجود داره، ائتلافیه. این دفعه اگر بشه جنگ بشه یا یک جنگ ائتلافی میشه، ولی درگیری‌های کوچیک نه، و این نمیتونه به نفع جمهوری اسلامی باشه، چون شروع جنگ قبری موضوع آمریکا بود. شروع جنگ فعلی اگر بشه خطر منطقه‌ای و خطر جهانی جمهوری اسلامی برای جهانه. پس اینجا کشورهای منطقه، کشورهای جهان، این دفعه جمهوری اسلامی تا الان بهونه میکرد، میگه شما کمک کردید منو بیان. الان اینا نه، واقعا کمک خواهند کرد. کشورهای جهان، حتی اروپایی که پاشو میکشید کنار، الان میفهمه چه اتفاقی افتاده، سهمشون رو میدن. وقتی که این اتفاق بیفته به نظرم خیلی کار برای جمهوری اسلامی سخت خواهد شد. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، چقدر فکر میکنید کشورهای حاشیه خلیج فارس میتونن معادلات رو تغییر بدن؟
تو موضوع چین که خیلی میتونن تغییر بدن. تو قبل از سفر ترامپ هم رئیس دولت امارات با ترامپ صحبت کرد، تو اون خیلی میتونن چین رو باعث بشن که حمایت جمهوری اسلامی نکنه. از این ور توافقی هم که بخواهد اتفاق بیفته، ببینید کشورهای حاشیه تا قبل از جنگ 600 میلیارد دلار با آمریکا قرارداد تقریبا سرمایه گذاری بستن. این اهرم فشار رو روی آمریکا دارن که برای اینکه این سرمایه گذاریش ادامه پیدا بکنه باید خیلی بیشتر از این فکر میکنم آمریکا با این کشورها هماهنگ بشه. ممنونم از شما جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. امارات متحده عربی میگه پروژه خط لوله جدید نفت رو برای دور زدن تنگه هرمز با سرعت بیشتری جلو میبره. به گفته مقامات ابوظبی این خط لوله تا سال 2027 ظرفیت صادرات نفت از بندر فجیره رو 2 برابر میکنه، اقدامی که میتونه وابستگی امارات به تنگه هرمز رو کمتر کنه و مسیر صادرات نفت این کشور رو امن‌تر نگه داره. مهدی مستعی، کارشناس بازار نفت از لندن، ما پیوسته. آقای مستعی، شکی نیستش که بالاخره یک لوله از ساحل غربی امارات به فجیره کمک میکنه که تنگه هرمز رو دور بزنن، اما ما دیدیم در این درگیری‌های اخیر که جمهوری اسلامی حتی فجیره رو هم هدف قرار داده. اگر در مقصد نهایی منابع انرژی امارات باز هم مورد هدف جمهوری اسلامی قرار بگیره، صرفاً وجود یک خط لوله از غرب به شرق امارات چه کمکی به اونها میکنه؟ با درود به شما فرداد گرامی و مردم ایران زمین. واقعیتش اینه که ابتدا بگم که این یک تغییر عظیم ژئوپلیتیک در بازار نفت هستش برای کشورهای عربی حوزه خلیج فارس که واقعا به گمان من خیلی اتکای خیلی زیادی گذاشته بودن روی تنگه هرمز، روی این مسیر گذاشته بودن و خود این در چیز ریسک به عنوان یک سینگل پوینت آف فیلیر محسوب میشه و یک به هر حال موزلی هستش که هر کشوری یا هر مؤسسه‌ای باید این رو برطرف بکنه. و این نکته‌ای هم که شما اشاره کردین درسته. در گذشته سپاه پاسداران فکر می‌کنم 6 تا موشک و پهپاد به سمت فجیره زد که یکی از مخازن رو هم با آتش کشید. این واقعی هستش، ولی نسبتاً به هر حال محل یا مسیر امن‌تری هستش. ولی من تو این شرایط بگم که در حال حاضر حتما به هر حال اخبار خود ایران اینترنشنال هم بوده که سوخت جت فیول بسیار کمه و پروازهای اروپایی مقداری دارن پروازهاشون رو کنسل میکنن به دلیل نبود سوخت هواپیما و این یکی از معضلاتی است. و بلافاصله نفت امارات هستش که بهترین نفت رو در این مورد داره، نفت مورد علاقه من هم هستش، نفت مربان هستش که این رو داره از طریق فجیره داره صادر میکنه به پالایشگاه‌های اسپانیایی و هلندی داره میرسن و این داره تقریبا یک موزل بازار رو داره برطرف میکنه با قیمت بسیار بسیار محدود. ولی من فکر میکنم که این کاری که داره امارات میکنه یک کار خیلی وسیع هستش، یعنی اینکه یک دفعه از اوپک بیاد بیرون و میزان این رو یا میزان نفتش رو فقط از مسیر فجیره رو برابر بکنه، یعنی در حال حاضر چیزی حدود 1.5 میلیون بشکه است، اینو برسونه به 3 میلیون بشکه و در ضمن اینکه تارگت گذاشته که تا سال 2027 میزان صادرات نفتش رو به 6 میلیون بشکه نفت برسونه، از 5 میلیون به 6 میلیون بشکه. این به واقع یک کار اعجاب آوری هستش که اماراتی‌ها تصمیم گرفتن. من فکر میکنم که تمام اینها از یک به قول معروف پکیج مشخص برنامه سیاسی و استراتژی بوده که دولت امارات بهش رسیده. آقای مستعی، همونطور که خودتون هم اشاره کردین همین خروج امارات هم از اوپک و اوپک پلاس همینا سیگنال هایی میده که اماراتی‌ها دارن حسابشون رو از مابقی کشورهای شورای همکاری جدا میکنن. حالا اونها بالاخره این امکان رو در بندر فجیره دارن برای دور زدن تنگه هرمز، ولی کویتی ها و بحرینی ها و قطری ها مگر بخوان از خاک کشورهای همسایه‌شون استفاده بکنن چنین امکانی رو ندارن. همه اینها وقتی این جدا شدن حساب ها رو از هم میبینیم و هر کسی دنبال راهکاری برای خودش هست، ترجمهش در بازار انرژی چه خواهد بود؟ ببینید بازار انرژی دستخوش بسیار فشار بسیار سنگینی شده. من فقط جهت اطلاع بگم که امروز میزان قیمت اورانیوم که برای به هر حال نیروگاه‌های اتمی داره استفاده میشه 17% اضافه پیدا کرده، یعنی که به هر حال بازار نمیتونه معطل بمونه تا بالاخره مسئله نفت حل و فصل بشه، تنگه هرمز حل و فصل بشه، یعنی میرن به سمت
راههای دیگه ای رو میره. ولی این تو این شرایط به گمان من منطقه فقط این نیستش که نفتش رو صادر بکنه، ما بقیه فرض بکنید که کودش شیمیایی هستش و ما بقیه حتی برگشته اونها موادی که به خود این کشورها به هر حال زنجیره تامین تو اینجا مختل هستش و وقتی هم که سپاه پاسداران میگه ما امنیت اینجا رو میخوایم بر مدیریت بکنیم و در بخشی از مدیریت تانکرها و کشتی‌های باری رو منفجر میکنیم، بخشی از برنامه مدیریتش هستش. خب این نمیتونن این کشورها معطل این بمونن، در ضمن که اون سیستم‌های گذشته اوپک و یا به هر حال سیستم کشورهای خلیج فارس اینها نتونستن پاسخگوی این اعضایشون باشن. برای همین هم هستش که من فکر میکنم که اشکال دیگه ای از این اتحادها شکل بگیره. الان دارن در مورد با ناتو عربی صحبت میکنن، من نمیدونم، البته کار من نیستش در این مورد صحبت بکنم، ولی فکر میکنم که این کشورها به هر حال یک معضلی رو در منطقه میبینن و تا به هر حال برطرف شدن این معضل به هر حال دنبال راه حل میگردن و معضل اینجا در حال حاضر وجود سپاه پاسداران و جمهوری اسلامی به عنوان یک ریسک ساختاری در بازار تلقی میشه. وقتی ریسک ساختاری هستش، این در هر صورتی، یعنی حتی فردا کاملا هیچ گونه مشکلی برای حل و رفت آمد تانکر و به هر حال کشتی‌های تجاری نباشه، باز همین ریسک هست، چون میتونه هر لحظه شروع بشه و با بودن این ریسک قیمت کالا در تمام جهان بالا خواهد بود. پس باید جهان باید یک کاری برای این بکنه. اینجا هستش که من فکر میکنم که نخست وزیر فرض بکنید بریتانیا و یا آقای مکرون، اینها دیگه نمیتونن بگن این معضل ما نیست، چون معضل مصرف کنندگان این کشورها هستش. من معتقدم که نمیتونه زیاد طول بکشه و بایستی به یک شیوه این ریسک رو کم بکنن، ریسک رو کاملا از بین ببرن. ولی اگر کمی از همینی که هست طولانی تر بشه، چقدر این خطر برای کشورهای حاشیه خلیج فارس وجود داره که خریداران عمده جهانی سبد خریدشون رو بازتر بکنن، دنبال منابع دیگر باشن. در همین سفر آقای ترامپ به پکن مثلا دیدیم چینی‌ها وعده دادن که نفت بیشتری از آمریکا بخرن. میدونیم آمریکا ظرفیت‌های صادراتی زیادی داره و میتونه حتی گسترش هم بده. بازیگران دیگری هم هستن، از دریای شمال بگیرید در اروپا تا در آفریقا. الان خود ونزوئلا دوباره میتونه یک پتانسیل جدیدی داشته باشه. چقدر فکر میکنید که ممکنه کشورهای حاشیه خلیج فارس از اون محوریتی که داشتن در بازار انرژی به واسطه ناامنی‌های منطقه دور بشن؟ ببینید، ضربه سنگینی به اقتصاد این کشورهایی که عمدتاً متکی به نفت هستن وارد میشه. برای همین هم هستش که این کشورها در زمینی که بسیار بسیار ثروتمندن، از این نظر بایستی هر حریفی باید بترسه از ثروتی که اینها دارن. شما باید در نظر بگیرید، من فقط تو پرانتز بگم، عربستان سعودی با تمام وسعتی که داره، با جمعیتی که داره، 6 میلیون بشکه نفت در روز بیشتر میفروشه. ولی امارات میخواد با جمعیت به هر حال محلی کمی که داره، اون هم میخواد 6 میلیون بفروشه و من واقعا معتقدم، سوال برام هستش که با این 6 میلیون بشکه نفت در روز، با این نفت بسیار بسیار گرانبهایی که داره، چه کاری میخواد بکنه این هزینه با این سرمایه‌ای که در بیاد. اینجا هستش که بایستی، من فکر میکنم که جمهوری اسلامی، سپاه پاسداران به این نتیجه برسن که با حریف‌های بسیار ثروتمند و سختی مواجه هستند و اینها حاضرن که به هر حال هر کاری بکنن تا این مشکلات بازارشون رو برطرف بکنن. شما ببینید امارات به هر حال راه گریزی داره از خط فجایع، ولی قطر نداره و قطر عمدتاً روی گاز و LNGش هست. هیچ مسیری، چون ببینید اگه بخوان LNG رو از همین مسیر بخوان از فرض بکنین از خاک امارات عبور بدن، یه چیزی دمای زیر 167 درجه بایستی نگه دارن تا بتونن این مایع رو عبورش بدن. هم چیزی غیر ممکنه. اگر بخوام به صورت گاز انتقال بدن، این هزینهش خیلی بالاست و در ضمن ریسکش هم خیلی بالاست. مشکلات زیادی برای این هست. بحرین به همین صورت مشکلاتی برای کشورها هستش، به هر حال متکی هستن بر رفت آمدهایی که از طریق تنگه هرمز دارن. برای همین من فکر نمی‌کنم که بتونن این ریسک و این مشکل رو بتونن به طور خیلی طولانی مدت تحمل کنن. ممنونم از شما. مهدی مصلحی، کارشناس بازار نفت از لندن.
با گذشت چند ماه از اعتراضات دی و ناامیدی بخشی از مردم از بهبود اوضاع در ایران، شماری از هنرمندان تلاش کردند در حمایت از معترضان و همینطور زنده نگه داشتن امید مردم نقش داشته باشند. در یکی از تازه‌ترین این تلاش‌ها، ابراهیم حامدی ابی این بار با شاهین نجفی ترانه جدیدی به نام شاهراه منتشر کردند تا از امید و ایستادگی بگن. بخش از این موزیک ویدیو رو با هم ببینیم. وسط شهر تو قلب شهر دونه دونه کم شدیم تو جنگ تن به تن، تو شام آخری که رنگ سفرش خونه، بگو به مادرم که منتظر نمونه، بذار رو زخم کوچه مرهم صدامو، اگه نبودم به بعدی بدون جامو، مدالامو بریز به پای این مشتیا، بگین چه دلی داشتم این در 80یا. ما میدونیم ناامیدی اشتباهه، ما میمونیم تو این راه که شاهراهه، ما میخونیم این سرود یک صدا رو، ما میسازیم با هم ایران فردا رو، ما میدونیم ناامیدی اشتباهه. خود ابی و شاهین نجفی خوانندگان و سازندگان این اثر از لس آنجلس با ما هستن. ممنونم از هر دو شما. آقایون، ابی جان، ایده این کار از کجا نشأت گرفت؟ آیا قبل از جنگ بود، بعد از اعتراضات بود؟ از کجا به چنین تصمیمی رسیدید؟ سلام دارم به شما فرداش جان و باقی بینندگان و شاهین عزیزم. والا در مونیخ در اون جمعیت 250,000 نفری، واقعا در اون سرمایه سخت و طاقت و اصلا شانس اینو داشتم که شاهین هم در کنارم باشه و ازش خواهش کردم، گفتم شاهین جان اگر که مایل باشی یک آهنگ 2 نفره با هم بخونیم، یا یک تیکه کوچیک یا بزرگ، اونش اصلا مهم نبود. و خیلی برام جالب بود که من از اسپانیا آمده بودم مونیخ، شاهین از امریکا آمده بود مونیخ و گویا در برگشت و هواپیما کار رو تموم میکنه. به محض اینکه رسید لس آنجلس، 1 روز 2 روز بعد زنگ زد گفت که کارو ساختم. من اصلا باور نمی‌کردم که به این زودی کار ساخته بشه و بلافاصله بعدش رفتیم لندن، کار رو تو استودیو خوندیم و ویدیوش اونجا به اتفاق چند تا دوستان گرفتیم. شاهین، در این ترانه دائم گفته میشه که ناامیدی اشتباهه و واقعا هم شاید در شرایط این چنینی، در هر شرایطی بعضی اوقات امید تنها چیزی است که ما رو به جلو میبره، ولی خیلی از ایرانی‌ها هزینه‌های بسیار سنگینی دادن در جریان کشتار دیما، در جریان جنگ و شاید از خودشون بپرسن که در این شرایط بسیار پیچیده که آینده همچنان تاریک و نامعلومه، حرف از مذاکره است بین ایران و آمریکا، چطور میشه این امید رو همچنان زنده نگه داشت؟ ببین، واقعیتش سیاست همیشه یک بخشش ناامیدیه، یک بخشش امیده. در واقع اینها همیشه با هم دیگه هستن. ما هیچ وقت در هیچ جای تاریخ در عرصه سیاسی شرایط ایدئال رو نداریم که بگیم اینجا دیگه الان یک زمین امنه و این متناسب حتی با شرایط به هر حال سیاسی کشورها میتونه صدق بکنه. یعنی چه شما در اروپا زندگی بکنید، چه در آمریکا، چه در ایران، همیشه ناملایمات هست. اما در مشخص در رابطه با ایران من فکر میکنم اتفاقا اگر ما همین 1 سال گذشته رو بسنجیم با 40 و اندی سال گذشته، اونم با توجه به تمام نابکاری ها و تبهکاری هایی که جمهوری اسلامی به کار برده، اتفاقا الان ما باید بیش از پیش امیدوار باشیم و این امید رو به واسطه همبستگی، به واسطه اتحاد، به واسطه حضور رهبر ملیمون که اولین بار عملا اتفاق افتاد. این کاری که شاهزاده رضا پهلوی تونستن انجام بدن اینه که تمام این بخش‌های دور افتاده یک پازل رو به هم دیگه نزدیک کردن.
هممون از سنای متفاوت، از اقشار متفاوت، شیعه، سنی، از جاهای متفاوت ایران، و این به نظر من بزرگترین امیدواریه و از یادم نباید ببریم ما رو زمین واقعی سیاست هستیم. خامنه‌ای کشته شده، بسیاری از سرداران سپاه کشته شدن، جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت خودش در 40 سال گذشته است. اینها همه به نظر من بسیار امیدوار کننده است. مهدی جان، شما از همون اوایل بعد از انقلاب خیلی خوب کارهایی کردید که رنگ و بوی سیاسی و مخالفت با جمهوری اسلامی رو داشت. اون اوایل جمهوری اسلامی خیلی دیگه غریب با هنر بود، یعنی هر نوع موسیقی رو ممنوع کرده بود. الان به نظر میسه که به یک شاید هوشمندی، اگر بخوام اسمشو بذارم، رسیدن. خواننده‌های حکومتی دارن، کارهای فرهنگی میکنن، مثل همین ویدیوهای لگویی که میبینیم الان درست مثلا میکنن حتی برای مخاطبان غیر فارسی زبان. چقدر در این شرایط به نظرتون این کارهای هنری اهمیت بیشتری پیدا میکنه وقتی حالت جنگی پیدا کرده و طرف جمهوری اسلامی هم الان آستینشو بالا زده؟ به هر حال به نظر من هر عملی که جمهوری اسلامی انجام میده مربوط به خودشه. ما که در این ور رودخانه ایستادیم یا این ور جهان ایستادیم، مسلما از این کار ما با اونا تفاوت بسیار فاحشی داره و به نظر من هر آنچه که اونها بیشتر کار میکنن ما هم باید بیشتر کار کنیم. ما باید بتونیم کارهای زیادی داشته باشیم، بتونیم به این کارامون هموطنانمون دور هم جمع بکنیم. کار ما، اسلحه ما این میکروفون هست و صدایی که داریم و حد اکثر استفاده هم به نظر من باید ازش بکنیم. تمام این گرده همایی رو واقعا باید، اگر که میتونیم نزدیکیم یا دوریم، خودمون رو برسونیم. به هر حال ما هم راه مبارزه داریم. مبارزه ما صدای ماست، میکروفون ماست، موسیقی ماست و باید ازش حد اکثر استفاده رو بکنیم. همینو از شما هم بپرسم شاهین جان، هنرمندانی الان هستن در داخل ایران، میتونم اسمم ببرم، مثل محسن چاوشی که خیلی فعالانه دارن هم صدا با حکومت میخونن. چقدر به نظر شما این اهمیت کار کسانی مثل شما رو بیشتر میکنه در جبهه معترضان؟ ببین، واقعیتشو بخوای، اون چیزی که در قلب من اتفاق میفته، جدای از تمام این تفرقه‌ای که بازم من در نهایت جمهوری اسلامی رو مقصر میدونم، بذار اینجوری بهت بگم، اگر من نوعی فردا روز در یه شرایطی قرار بگیرم که جمهوری اسلامی باخته، زمین سیاست رو تحویل مردم داده، ولی محسن چاوشی ها و کسانی مثل اون موندن و این در تاریخ سیاسی اتفاق افتاده، دوباره همین مردم مهربان دوباره آغوش باید باز کنن برای کسی مثل محسن چاوشی که ما یقین داریم در خطاست، در اشتباهه. در حالت عادیش جز این ممکنه واقعا چنین افرادی رو گروگان گرفته باشن، چون یه هنرمند در نهایت ازش انتظاری نمیره که وارد معادلات سیاسی بشه. من به قضیه اینجوری نگاه میکنم، ما کارمون رو باید انجام بدیم. طبیعتا دعوای ما با کسی مثل محسن چاوشی یا امثالهم نیست، دعوای ما با خود نظامه که زمینی رو فراهم کرده که هنرمندا به هر دلیلی مجبور میشن در مقابلش کرنش کنن. بحث ما آزادیه. هر سیستمی، هر شکلی از به قول معروف فشار روی آثار هنری، روی هنرمند برای ما طبیعتاً مذمومه و به نظر من در نهایت باید ما به قضیه اینجوری نگاه بکنیم که ملت ایران میمونن، هنر میمونه و نظمی سیاسی مثل جمهوری اسلامی میره. ما این رو خواهیم دید. جمهوری اسلامی در تمامی عرصه‌ها شکست خورد. جمهوری اسلامی یک نظام مافیایی که جز موشک چیزی دیگه براش واقعا نمونده. این دیگه شعار نیست. فقط در عرصه‌های فرهنگی اینها خرج کردن اما شکست خوردن و به نظر من تا جایی که میتونیم باید جذبی برخورد بکنیم، تجمیعی برخورد بکنیم، حتی راه رو طبق مرام شاهزاده باز بذاریم برای ورود کسانی که ممکنه تا چند سال دیگه، تا نمیدونم چند وقت دیگه، به اشتباه خودشون پی ببرن و برگردن به آغوش ملت. ابی جان، در مورد همین روح این آهنگ ازتون بپرسم. امید، پیشتر فکر کنم 1-2 ماه پیش بود در اروپا باهاتون صحبت کرده بودم، حرف از این بودش که شاید این بار امید از هر دفعه دیگری برای
سرنگونی جمهوری اسلامی بیشتره، ولی دیدیم که پستی و بلندی‌های زیادی در مسیر وجود داره. خود شما چقدر امیدوارید و چقدر فکر میکنید که همون چیزی که در ترانه‌تون بود میشه واقعا محقق بشه؟ در واقع برای ما تنها چیز، برای ما و من تنها چیزی که مونده امیده و امید کاذب هم نیست، یک امید واقعی است. یک رهبر داره، شاهزاده رضا پهلوی، و میلیون ها طرفدار به همدیگه چسبیدیم زنجیروار و ازش استفاده میکنیم به بهترین نحوی که میدونیم. و من اصلا آدم راجع به این قضیه آدم ناامیدی نیستم، اگرچه اخبار رو فالو میکنم میبینم که خیلی چیزا به نظر میرسه ناامیدیه، ولی هیچ قرار نیست من اینجا امید خودم رو از دست بدم. من چند تا دیگه مثل من به هر حال میتونیم مثمر ثمر باشیم و کارهای بیشتری هم بعد انجام میدیم. به نظر میرسه که ما تا زمانی که این رژیم سقوط نکنه میباید امیدوار باشیم و میباید از کاری که بلد هستیم، از میکروفونی که دستمون میگیریم به نحو احسن استفاده. شاهین جان، همین از شما بپرسم اگر زیر 1 دقیقه جواب بدین. پرسش چی بود دقیقاً در مورد با امید؟ در مورد امید که علیرغم این همه پستی و بلندی ها چقدر واقعا میشه همچنان امیدوار بود. من به قضیه اینجوری نگاه میکنم، واقعیتش اینه که ما محکومیم به این امیدوار بودن. ما واقعا راهی نداریم. ما فقط یک چیز هست، رفتن جمهوری اسلامی و پیروزی. اصلا به هیچ عنوان ما اجازه نداریم در هر جایگاهی که هستیم که جلوی این امید رو بگیریم و هر چیزی که موجب شکسته شدن این امید بشه، هر شکلی از ایجاد تفرقه، هر شکلی از شکسته شدن صفوف اتحاد که طبیعتاً هم سامانه هم خود شاهزاده رضا پهلوی روش تاکید مؤکد دارن. به همین دلیل برای من امیدواری یک ابزار نهایی و پیروزی در این راه یک حکم نهایی. ممنونم از هر دوی شما هنرمندان، ابی و شاهین نجفی از لس آنجلس. پیش از خداحافظی اجازه بدید بخش دیگری از ترانه شاهراه رو ببینیم، اثر ابی و شاهین نجفی، و برنامه رو هم با همین ترانه به پایان میبریم. نوشته شد با شما، خوشا به حال ما که زنده ایم تا فدا کنیم جونمون رو مثل شما. نفس پر شده سینه ها، قفس شکسته میشه در انتها. بذار که بعدها مادرها بگن روایت این نبرد و تو قصه ها.